เที่ยเรียนะชาก๋วยเตี๋ยวเรือในสร้างถนนเทพสิทธิ์สาขา1ค่ะบ๊ายบาย 1 2 3 come on من از اینا میخوام 10 تا دونه بخورم. امیدوارم که امروز روز خیلی خوبی رو شروع کرده باشید. من دارم میرم دنبال خانومم. امروز خانومم رفته سر کار و خونه نبوده که نهار درست بکنه و من میرم دنبالش. با هم میریم یه رستوران تایلندی. تو رستوران تایلندی که وارد میشیم یه قایق خیلی خوشگل تو رستورانه که داخل همون قایقه نودلای تایلندی درست میشه، خیلی خوشگل. اونجا میریم، هر کی بتونه کاسای بیشتری بخوره خب میز اون حساب میکنه. من میخوام تمام تلاشم بکنم 10 تا کاسه یا 10 تا ظرف رو بخورم. خیلی طعم خوبی میده و توی تایلند خیلی معروفه. بریم با هم. 1 2 3 come onสวัสดีค่ะมาพบกับช่องเคยไทยสไปอีรานวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ก๋วยเตี๋ยวเรือนายชาติค่ะไม่มีเวลากินข้าวนะคะไปทำงานมาพาพี่ประสิทธิ์มากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ امروز میخوام 10 تا کاسه بخورم. اگه تونستم بخورم جایزه رو من میگیرم. بچه‌ها بریم ببینید من چی کار میکنم. من نودلم رو انتخاب کردم. من از اینا میخوام 10 تا دونه بخورم. اگر بتونم جایزه رو من بردم. کمکم کن. سیب اول ما باید این ریحونا رو یه چند تا دونه داخلش بریزیم که یه عطر خوبی بگیره. بعد از این جوونه‌های گندم خب یه مقدار میریزیم. بعد اینا رو با هم چیکار میکنیم؟ میکس میکنیم. میکس که میکنیم خب یه رنگ خیلی خاصی. اسم این نودل سلکه. سلک خیلی نودل خاصیه. گوشتای خیلی تیکه تیکه شده با عرضم به حضورتون جوانه گندم، ریحون با عرضم به حضورتون ادویه‌های مخصوص تایلندی. خیلی طعم جالبی میده. حالا ما چیکار میکنیم؟ میایم با این چوبا خب اینو میل میکنیم. من باید 10 تا دونه کاسه بخورم. واو این شکلی عرضم به حضورتون میل میکنیم. بچه یه مزه اسموکی خیلی خاصی توشه. یعنی انگار اینو با دود درست کردن. خیلی طعم خوبی میده. بعد عرضم به حضورتون گوشتشو انگار اسموکی کردن و یه کم هم تنده ولی تندیش اصلا غالب نیست. یه حال خیلی خوبی میده وقتی میخوره.
زودتر تموم بشه. Okay, yeah. Okay, yeah. اولی رو تموم کردم. اولی به اتمام رسید. این کو تک تک میچینم تا بیاد تا به قله برسه. مثل کو میچینم میاد بالا. از دوباره این نودلش فرق میکنه. طعم نودلش فرق میکنه. شماره 2 تموم شد. او مای گاد. این شماره 3 1 2 3 50. میریم برای شماره 4. اینم شماره 4 که تموم شد. میریم برای شماره 5. میکس میکنیم. رسیدیم به شماره 5. 5 هم تموم کردم. هورا! Aloy loe posen. Oh my god. شماره 6 هم تموم کردم. و حالا شماره 7 هم تموم میکنم. میذارم اینجا. واو چقدر تنده. تنده درجه 1 هم. و میرسیم به شماره 8. 8 هم تموم کردم. میچینیم اینجا. میریم برای شماره 9.
و میرسیم به شماره 9 هم تموم کردم. او مای گاد، املاو فول شدن با مالا. مونده فقط شماره 10. این یه دونه فقط مونده. دیگه پولم جا ندارم، ولی باید بخورم جایزه رو ببرم. قاشق آخره. و اینک شماره 10. هورا! Oh my god. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 وین شدم، برنده این مسابقه. به این دسر آخر یه دونه موزو خب به قول معروف پرس میکنن با یه سس خیلی خاص باربیکیو میکنن. خیلی طعم خوب میده، نمیشه آدم از این بگذره. اینم من میخورم. مزه بهش میده، مزه بهش.วันนี้พี่มูจิก็กิน10 ถ้วยเลยนะคะเก่งมากแล้วก็เผ็ดด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวพี่มูจิมีอะไรจะพูดนิดหน่อยค่ะ بچه‌ها من امروز توی رستوران واقعا خیلی طعم‌های مختلفی رو تست کردم. خیلی خوشمزه بود. بهتون پیشنهاد میدم اومدید تایلند بیایید توی رستورانایی که نودل درست میکنن. حتما اگر از فیلم من خوشتون اومد، برای اینکه به من کمک بکنید و فیلم‌های بیشتری رو درست بکنم، حتما شبکه من یا همون کانال منو سابسکرایب بکنید، زنگوله رو بزنید و ویدیوهای منو لایک بکنید. لطف میکنید، به من کمک خیلی بزرگی میکنید. حتما ویدیوهای منو سابسکرایب بکنید. دستتون درد نکنه. مراقب خودتون باشین. I love you. دوستتون دارم. بای بای.